بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، عرض ادب و احترام دارم خدمت همه اعضای محترم کانال شهر خورشید. خدا رو شاکر هستم که بعد از حدود 1 ماه یا بیشتر، حتی 5 هفته، تونستم بازم در کنار شما باشم و با صدای خودم تحلیل و خدمتتون تقدیم کنم. البته همونجور که میبینید و خواهید دید، هنوز توانایی حرف زدن من کامل بر نگشته، مشکلات زیادی هست. بخشی از بخیه کشیده نشده و دوستانی که سوال می‌پرسیدن و اطلاع نداشتن، جراحی فک و دهان داشتم در چند مرتبه و یک جلسه دیگه هفته آینده دارم، یه جراحی سنگین دیگه و انشالله بعد از 3-4 هفته دیگه این مشکل‌ها حل میشه و چون پیوند استخوان و چیزای دیگه مثل این هست، باعث شده که بابت اون بخیه‌ها و اون مشکلات و تورم اینا اصلا نتونم صحبت کنم. تو این مدت به همین دلیل با هوش مصنوعی و با صدای هوش مصنوعی در خدمتتون بودیم. خیلی ممنونم که تا اینجا تحمل کردید. نمیخوام زیاد توضیح بدم، وقتتون رو بگیرم. فقط خواستم تشکر کنم، بگم دلم خیلی واسهتون تنگ شده بود و تحمل کنید دیگه. این چند روزم تحمل کنید، با صدای خودم دوباره صحبت میکنم. ان از هفته آینده دوباره مجبور هستیم برگردیم سراغ هوش مصنوعی. موضوع تحلیل امروز ما پیامدهای انتقال اسناد به شدت محرمانه و سری بود که از اسرائیل به ایران انجام شده. دوستان دقت بفرمایید که در تحلیل قبلی من جزئیات خیلی مهمی در مورد این انتقال اسناد هسته‌ای یا نظامی اسرائیل به ایران رو تقدیم کرده بودم. نمیخوام صحبت‌های کلیشه‌ای داشته باشم، بلکه صحبت‌ها اکثرا تخصصی بوده. اگر جلسه قبلی گوش نکردید حتما برید ببینید اون جلسه رو، خیلی مهمه. در ادامه خب ابعاد بیشتری از این ماجرا فاش شد دیگه. اون تحلیل رو من شب روزی که خبرش منتشر شد نوشتم. اخبار زیاد منتشر نشده بود. بعد از گذشت این 3 روزی که از اون ماجرا میگذره، خب اخبار خیلی بیشتری منتشر شده. الان ابعاد خیلی گسترده تری میتونیم ازش ببینیم. اول که فقط اسناد هسته‌ای نبوده، ببینید چند ترابایت. نماینده مجلس ما گفته 10 میلیون سند، ولی بیشتر از این حرفا هست. حتی چند ترابایت سند، فیلم، عکس از تأسیسات هسته‌ای، صنعت هسته‌ای اسرائیل، صنعت نظامی هسته‌ای اسرائیل، صنعت اطلاعاتی اسرائیل. یعنی تمام اینها، هر چیزی که مربوط به صنعت هسته‌ای بوده در شاخه‌های دیگه هم در کنارش به دست اومده و یه چیز عجیب و غریبی بوده. دوستان دقت داشته باشید، اسرائیل یک کشور عادی نیست، یه سرزمین کوچیکیه که اینها رفتن اونجا نشستن. به شدت امنیتی، به شدت اطلاعاتی مردم، خود شهرونداش که میگن شهروندای عادی هستن، همشون مسلح یا نیمه مسلح هستن، آموزش‌های اطلاعاتی دیدن. چنین عملیاتی به این گستردگی هرگز توسط یک یا دو جاسوس انجام نمیشه. تیم‌های جاسوسی گسترده بوده که به صورت پارالل یا موازی با هم دیگه همکاری داشتن و تونستن این عملیات انجام بدن. ببینید حجم اسناد چقدر زیاد بوده که چندین ماه طول کشیده این اسناد به ایران برسه. چند ماه، بالا 4 ماه طول کشیده و دقت بفرمایید که شوخی نیست. اصلا یه فلاش دو فلاش اینا اصلا نبوده. خیلی بحث عظیم‌تر از این حرفا بوده. دو نکته رو قبل از که ادامه بدیم خدمتتون عرض کنم. یکی این که برخی از دوستان میگن این همون اطلاعاتی هست که 7 اکتبر آغاز شد، یک سری از دانشمندان یا اون افسران اطلاعات هوش مصنوعی اسرائیل دستگیر شدن، توسط حماس اطلاعاتشون استخراج شد. آیا این اطلاعاتی که الان به ایران رسیده همونه؟ نه خیر، این اون نیست. اون اطلاعات اصلا در مقابل این چیزی که الان هست یک قطره در مورد دریا بود. فرقش اینجا بود که اون اطلاعات در مورد هوش مصنوعی و کارایی نظامیش بود. اون ابتدا 7 اکتبر گرفته بودن و اطلاعات ناب دست نخورده بود. حجمش زیاد نبود ولی خیلی کاربردی بود. خصوصا در بخش نظامی خیلی استفاده کردیم ایرانی ها ازش و عملا تونستن در بخش هوش مصنوعی نظامی هم تا حد زیادی به تراز اول جهان نزدیک بشن و پیش قدم بشیم حتی. اما سوال دیگری هم که مطرح میشه اینه که آیا این پاسخ اون دزدیدن اطلاعاتی که اسرائیل از ایران انجام داده است؟ خیر، ببینید دوستان، اون چیزی که اینها میگن از توزآباد یا حالا هر جا بوده دزدیدن، در مقابل این اصلا بازیچه محسوب میشه. دقت داشته باشید، اسرائیل اگر یک سند از ایرانی ها داشته باشه، اولین کاری که میکنه ازش استفاده میکنه و بعد اونو منتشر میکنه. به همه نشون میده من اینو دارم. یه فیلمی از نتانیاهو منتشر شده بود که پشتش یک کتابخونه با چند ده زوم کم بود که میگفت اینها همه اطلاعات صنعت هسته‌ای ایران هست، در صورتی که چنین چیزی اصلا وجود نداشت. یعنی اگه داشتن تا حالا تمام اینترنت پر شده بود. اطلاعاتی که خود این منافقین خائن به اسرائیل میدن بعد از اون تاریخ، اونها منتشر میشه، نه این چیزایی که اینها میگفتن ما خودمون داریم. اصل خود این عملیات به نظر من رخ داده، ولی چیزی که بردن یه سری اطلاعات مثلا بایگان شده قدیمی به در نخور بوده که کارایی هم نداشته. اطلاعات مثلا نامه‌نگاری روزمره چیزی توش در نمی اومده و بعد از اونم دیدید که دیگه نتانیاهو سکوت کرد و اسرائیل حرفی در موردش نزد. اما این اطلاعاتی که امروز دست ایران رسیده، همین الان یه زلزله تو خود اسرائیل
مسائل ایجاد کرده. شما ببین 40 دقیقه نتانیاهو با ترامپ وای میشه تلفنی صحبت میکنه به بهانه الکی که ما میخوایم به ایران حمله کنیم، و در صورتی که ابعاد این شکست افتضاح رسانه‌ای که اگر توسط غربی‌ها انجام میشد 10 فیلم سینمایی ازش میساختن بسیار بالاتر از این حرفا است. در بخش هسته‌ای، در بخش نظامی، در بخش اطلاعاتی، در بخش جاسوسی، هر جا شما بگید اطلاعاتش اومده بالا. ایران یک بانک اهداف بسیار بسیار عالی به دست آورده. مقامات ایرانی اعلام کردن که به زودی عملیات وعده صادق سر با قدرت انجام میدیم. دلیلش هم اینه که تمام اون بانک اهدافی که داشتیم رو به روز رسانی کردیم. ببینید شوخی نیست، یک صنعت کامل هسته، یک چرخه کامل هسته، جایگاه‌های نقاط مختلفش، اجزای مختلفش همش به دست ایران افتاده. شما وقتی یک صنعت یا یک چرخه کامل صنعتی دارید، نقطه ضعفش اگه پیدا کنید اونو بزنید به تنهایی کل چرخه از کار میفته. حالا حساب کنید که ابعاد مختلف اینو دارن، نقطه ضعف‌های بخش‌های مختلفش دست ایران افتاده. این دیگه مثلا یک کیس کانتر نیست که از اینجا برش دارن جابجاش کنن دیگه. طرف نیروگاز زده، نمیدونم غنیسازی اورانیوم داره انجام میده، چرخه‌هاشون سانتریفیوژاش نصب شده. جابجایی اینا چند سال زمان میبره. ضمن اینکه ایران وقتی ببینه که فلانجا مثلا یه چیزی بوده، خب چتر رسترش رو پهن میکنه روش دیگه، و جابجایی هم باز هم رسترش انجام میشه. قبلا ایرانی‌ها از هیچ تونستن اطلاعات خیلی زیادی به دست بیارن. الان که اطلاعاتی که دارن که عالی هست، اصلا محشره. ببینید دوستان ابعادش واقعا گسترده است. متاسفانه کسی تو ایران بهش نمیپردازه. خیلی عملیات عجیب و غریبی بوده، خیلی عجیب. فقط 4 ماه طول کشیده این اطلاعات به ایران برسه. شما خودتون تصور داشته باشید چه حجمی از اطلاعات بوده، چقدر عظیم بوده. چندین جاسوس فقط افشا شده که ما اینا رو گرفتیم. اینا مربوط میشن به همین اسنادی که اخیر چند نفرش افشا نشد اصلا مشخص نیست. یعنی فقط اینا سعی میکردن اسرائیلیات و رسانه‌هاشو میگن آقا این اسناد هسته‌ای بوده، چون رسانه ایران اولین بار اینو اعلام کرد. اما الان مشخص شده که ارتباطات یا رشته‌های دیگری مثل اطلاعاتی یا نظامی که به هسته‌ای هم مربوط میشده کاملا در این بخش جایی داره و ماها اینها تحت رصد بودن. اینها رو تونستن ردیابی کنن، جز به جز پیدا کنن، اسناد رو به دست بیارن، آنالیز کنن. چندین جاسوس گرفتن. یک دونش همون بود که میگفتن ادمین پیج نمیدونم نتانیاهو به فارسی است که از اون انداختنش تو گونی آوردنش ایران. یه دونش حالا میگن اونه. ولی ابعاد خیلی گسترده است. اینجاست که ایران با دست پر میاد وسط ماجرا. میگم تحلیل قبلی رو حتما برید ببینید، اونجا کامل توضیح دادم که ایران چه کارهایی میتونه انجام بده تو بخش فعال شدن مکانیزم ماشه. با این اسنادی که الان به دست آوردیم ایران میتونه فشار بسیار زیادی به کشورهای اروپایی و آمریکایی بیاره، غربی بیاره، شرقی بیاره. کشوری مثل هند بدبخت میشه. ببینید اگه اسناد همکارش منتشر بشه، تو خود هند دولتش رو سرنگون میکنه به نظر من. خصوصا که اسرائیل وجهه خیلی خوبی هم در دنیا که نداره، هیچ برعکس دارن اقداماتی علیهش انجام میشه. حالا شما ببینید موجهای خبری هم بیاد که اسنادی منتشر میشه این اقدامات رو اصلا قبلا انجام داده در بخش هسته یا جای دیگه. مردم هنوز نمیدونستن، الان متوجه شدن. تعداد بمب‌های اتمی اسرائیل، جایگاه‌هاشون، مکان‌هاشون، همه اینها دستش اومده و کاملا الان چون اسرائیل یک سرزمین بسیار محدودی شاملش میشه دیگه، کاملا اینها دیگه در رصد و تور رسانه ایران هستن. با یک ضربه ایران میتونه نه تنها اینو فلج کنه بلکه نابود میکنه. و وقتی میبینید که بحث از عملیات وعده صادق سه میشه، باید هم بشه، چرا که فرصت ناب و طلایی دست ایران اومده که الان اهداف شناسایی شدن. یک بهانه پیدا کنه آقا کلات کجه تمام این اهدافو میتونه هدف قرار بده و یک بار برای همیشه اون بساط این دولت رو جمع کنه، تمام بشه. اصلا بحث اسرائیل در غرب آسیا کنار گذاشته بشه دیگه، عملیاتی نشه، اسرائیل فلج میشه و کاملا به کناری گذاشته میشه دیگه. حتی تو معادلات بین الملل هم نقشی نخواهد داشت. بعد از اون آمریکا دیگه از اسرائیل حمایتی نمیتونه انجام بده، چون براش فایده‌ای نداره، برای اسرائیل هم فایده‌ای نداره. ابعاد منطقه کاملا تغییر میکنه، ابعاد سیاسی جغرافیایش تغییر میکنه. حالا نمیتونم اینها رو کاملا بیان کنم. ان شاءالله اگر عملیات وعده صادق سه انجام شد اونها رو تک تک بهتون میگم. اما بدونید که این عملیات نزدیکتر از هر زمان دیگه الان هست و ممکنه هر لحظه انجام بشه، چون فرصت طلایی است. امیدوارم که برخی از این آقایون سیاسی که به قول نتانیاهو دوستان ما محسوب میشن، یعنی نتانیاهو گفته بود اونا دوستان اسرائیل محسوب میشن، سنگ اندازی نکنن تو این کار. ضمن اینکه در بخش مذاکرات هسته ایران با آمریکا دست ایران بسیار بالا میره، پر شده. الان مباحثی که ترامپ مطرح میکرد 2 ماه ما میام جمع میکنیم بساط مذاکره رو دیدید که تو یمن شکست خورد. قبلا هم خدمت دوستان عرض کردم، گفتم شکستی که آمریکا در بخش باب المندب بهش تحمیل شد توسط انصارالله یمن آغاز یک سلسله اتفاقاتی است که به اون فروپاشی ساختاری هژمون آمریکا منجر میشه. اصلا شک نداشته باشید. شما بعد از اون دارید میبینید دیگه تک تک ناخوش داره از منطقه میره بیرون، خسارت‌هاش داره مشخص میشه. الان گفتن فلان ناو هواپیمابرش دچار مشکلات شدیدی شده، بعد
بره تعمیرات کنه. به چش در دنیا ریخته. چین اصلا کوتاه نیومد در مقابلش ایستاد. ترامپ مجبور شد به چین باج بده. اعتراضاتی در داخل خود آمریکا برگزار شده، گارد ملی رو فرستادن لس آنجلس اعتراضات رو سرکوب کنن. ببینید خود این اعتراضات به تنهایی چیزی نیست ما همیشه بوده، در آینده هم خواهد بود. اما این که بیان پرچم مکزیکو بلند کنن، نمیدونم این اعتراضات به سمت روز اول به سمت غارت ببرن، به سمت اغتشاشات شدید ببرن، خب حرف‌های داخلش هست که نشون میده دولت‌های خارجی تو این بخش ورود کردن، دارن اینها رو هدایت میکنن و نمیخوان زمان به دولت آمریکا بدن که فکر کنه و اینها رو جمع کنه. یعنی نوع عملیات‌ها مشخصه. خب اینو بذارید در کنار اون فشارهایی که روسیه داره میذاره. یک عملیات سنگین اینها من علیه روسیه انجام دادن، پهپادی اوکراین انجام داد. اون اهدافی که اینا میگفتن زدیم و نزده بودن، یعنی تعداد 40 فروند هواپیما میگفتن زدیم، جنگ ما مفکن نابود کردیم، نه مشخص شد 3-4 تا بیشتر نیست. باعث شد روسیه در تمام جبهه‌ها تجدید نظر کنه. ببینید تا پیش از اون قشری از سیاسیون روسیه روی کار بودن که میگفتن ما باید بریم با غرب صحبت کنیم، تهران فرق میکنه، فرصت خوبیه. الان همه‌شون رفتن کنار، یک پاکسازی داره انجام میشه. در ایران هم شما دیدید که پاکسازی خوبی داره انجام میشه، در بخش‌های مختلف داره این پاکسازی انجام میشه. فرزندان آقای صدیقی رو گرفتن، عروس و دامادش پسرش رو گرفتن و خب این نشون میده که اون اطلاعات سپاه به خوبی در بخش فساد اقتصادی وارد شده و بسیار بسیار کار پسندیده‌ای جالب و خوبی بوده. ببینید رفتن سراغ کسی که نزدیکترین جا به رهبری محسوب میشه دیگه. به قول معروف وقتی به خودشون رفت نمی‌کنن، بقیه باید حساب کار دستشون بیاد دیگه. این ضرب المثل قدیمی هست دیگه و مطمئن باشین این ادامه پیدا میکنه، به جاهای دیگه هم خواهد کشید. پاکسازیش اگه یادتون باشه قبل از خدمتتون مژده‌شو داده بودم، گفتم حاکمیت سعی میکنه که یک پاکسازی بزرگ انجام بده و بعد از این اتفاق رو حملاتی که سردار رادان انجام شده بود و میشه در همین ذیل این پاکسازی داره تعریف میشه، چون ایشون مسئول بخشای اقتصادی، حالا اون سلبریتی های رسانه‌ایش هست و پلیس باید به جایگاه اینها ورود پیدا کنه. به همین دلیل از حالا دارن سعی میکنن ضرباتی بهش بزنن. اتفاقی که افتاده که از دختران ایران زمین توی یک حمله که تو اسنپ بهش انجام شده بود، راننده اسنپ بهش با چاقو حمله میکنه، کشته میشه. رسانه‌های غربی سعی میکنن یک چیزی مثل مهسا امینی از توش در بیارن و یک آزمایشی بود بعد از اون قضیه بندرعباس و اون اعتصابات رانندگان. این بار هم اینا اومدن یک فضای جو رسانی سنگین بندازنش که بتونن یک ماهی بگیرن، به سرعت بعد دستگیر میشه، اعتراف میکنه، تموم میشه میره. نکته مهم اینجاست که مردم در شبکه‌های مجازی با اینا همراهی اصلا نکردن. انگار مردم ایران تو یک سال گذشته یک کلاس آموزشی حرفه‌ای واسهشون گذاشته باشه تو جنگ رسانه و اینها اون کلاس رو با نمره‌های بالایی پاس کرده باشن. خیلی جالبه. ببینید این اتفاقی که در ایران در یک سال گذشته ما شاهدش هستیم، این تغییر رویکردی که در بین مردم ایجاد شده، واقعا به نظر من کار الهی بوده، خدایی بوده. یعنی بخشش این مربوط به اون چیز میشه، جواد تبیین و مباحث فعالیت دوستان میشه. بخشی دیگه برخواسته از خود مردم ماست. یعنی تک تک شما عزیزان، تک تک مردمی که ما داریم اومدن وسط، میخوان هر کدومشون یه کاری انجام بدن. یکیش تو خارج داره از بدیهای خارج میگه، حقایق اونجا رو افشا میکنه. یکیش تو ایران داره از مشکلات حال صنف خودش میگه، میاد پشت سرش تاکید میکنه که من به ایران معتقد هستم، مقید هستم، میخوام ایران حفظ بشه. کسانی که فحاشی میکردن، ببینید من شبکه‌های رسانه‌ای معمولا رصد میکنم، میبینم جوانهایی بودن که اینها مثلا یوتیوبر بودن یا تو فضای مجازی اینستاگرام فعالیت میکردن. اینا کارشون اصلا بر اساس توهین به ایران یا تو سری زدن به ایرانی‌ها یا تخریب ذهنی ایرانی‌ها رشد کرده بود. یعنی اومده بودن با سیاه‌نمایی خودشون معروف کرده بودن تو این مدت. کارشون با این اومد بالا. بخش زیادشون تو ترکیه هستن، اصلا تو ایران نیستن. میبینیم که این افراد هم اومدن وسط و با اینکه با حاکمیت اصلا دشمنی دارن، به قول خودمون زاویه 90 درجه دارن با حاکمیت، به 180 درجه دارن، کاملا یک طرف هستن. میان حرفایی میزنن که شما انتظار دارید که اون هسته سخت حاکمیت فقط این حرفا رو بزنه. مثلا چند نفرش گفتن آقا فلانی مثلا شما منتظرید حمله کنه به ایران، حمله کنه چی میشه؟ ایران بدتر از سوریه میشه، بدتر از لیبی میشه، فلان فلان شده. تام کردم که مثلا این بحثو داریم مطرح میکنه که یه دشمن نمیدونم زردی بخواد به ما حمله کنه، مگه ما موضیم؟ ببینید این فردی که الان تو ترکیه است، اصلا بر اساس یه صحبت‌ها اومده بود بالا، داره این حرفا رو مطرح میکنه. تو بخش‌های دیگه جامعه ما اینو داریم می‌بینیم، با وجود مشکلات شدیدی که سعی کردن برای مردم بتراشن، بخش‌های قحطی برق بود، افزایش قیمت‌ها بود، اما شما می‌بینید بعد از اخراج آقای
یا استیضاح آقای وزیر اقتصاد فضای اقتصادی داره آروم میشه. خب این یک پارسی به حاکمیت بود که بله اینا عمدی هست دیگه و فشار زیادی حاکمیت دوباره به دولت گذاشته، داره تصویرهایی انجام میشه واسه که جلوی این اقدامات تکراری رو بگیره دیگه و امیدوارم اون آقای وزیرم به فکر دادگاه خودش باشه. حالا بگذاریم این وسط میخوام اینو بهتون بگم، یک حرکت رو به رشد شدید آغاز شده که واقعا اصلا انتظار نداشتن دشمنان ما در دولت آقای پزشکیان اتفاق رخ بده. اینها انتظار داشتن که پزشکیان مثل حسن روحانی بیاد یک زاویه جدی با حاکمیت ایجاد کنه، 8 سال مملکت رو فلج کنه و شما میبینید وقتی در داخل همین اتفاق نیفتاد، اون آقایون مثل حسن روحانی و چند تا ناطق نوری چند تا دوره‌بریاش با هم دیگه رفتن جلسه تشکیل دادن، تیم تشکیل دادن، میخوان سعی کنن با استفاده از بحثی که اسم وفاق را افتاده، قوه‌های ایران به هم دیگه نزدیک شدن، رؤسای قوه و حالا افراد زیر دستشون از این سوء استفاده کنن اهداف خودشون رو جلو ببرن. که اینجا با ورود رهبری و نیروهایی که داشت با قدرت وارد شدن، صحبت‌هایی که کردن از ریشه اینها رو زدن. اصلا یکیش بحث مذاکرات بود که اینا رفتن به سمت بحث مذاکرات غیر مستقیم که دوباره رهبری اخیراً اومد سخنرانی‌هایی که کرد، خصوصا صحبت‌هایی که در سالگرد ارتحال حضرت امام انجام داد، کاملا نشون داد که سیاست‌های نظام نه تنها تغییر نکرده بلکه به شدت عرض میکنم رو به رشد و به سمت تهاجمی حرکت میکنه. تحلیل اونم نوشتم، حتما برید ببینید. برخی از دوستان میگن ما اون مفادی که تو تحلیل نوشتی و تو صحبت‌های رهبری ندیدیم. من سعی میکنم ان شاءالله چون خیلی بحث تخصصی هست اون رو تو یک یا دو جلسه لایو جدا یا حالا تحلیل جدا خدمتتون تقدیم کنم. ولی کلیت ماجرا اینه که ایران با قدرت داره میره جلو، کاری به بحث‌های رسانه اصلا نداشته باشید. دشمن بیکار نخواهد نشست، همه تلاششو میکنه اما دیگه تو سرازیری افتاده، واقعا افتاده، کاری از دستش بر نمیاد. در روزهای گذشته حماس دوباره به شدت فعال شده، هزینه‌های سنگین رو دست اسرائیلیا گذاشته، نیروهای زیادی از اونها رو به هلاکت رسونده، عملیات‌های ویژه‌ای انجام داده. اسرائیل مجبور شد از نقاط مختلف که در غزه و جای دیگه بود خارج بشه. ببینید اینها در زمان آتش بس اومدن اینجا رو گرفته بودن و میگفتن الان زمان جنگ نیست که ما اومدیم اینجا رو تصرف کنیم، بلکه الان که اومدیم اینجوری که مسلط هستیم، مال خودمونه و اختیار کنترل اونجایی که دست ماست. و رفتن اونجا رو به قول خودشون تصویر کنن یه سری از این خاندان‌های فاسد و کثیفی که تو فلسطین هستن، خانواده‌ای که حالا اینا به قول معروف آقازاده معروف تعریف میشن اونجا، جزء رؤسای قبایل عربی محسوب میشن یا حالا به قولم قدرتی دارن در فلسطین اشغالی. اینها رو اومدن سعی کردن باشون ارتباط بگیرن، تجهیز کردن، پولای هنگفتشون پیشنهاد دادن که اونها بیان با حماس بجنگن. حماس هم گفته من به زوری اینا هم پاک میکنم. میخوام بهتون بگم چنان فشاری روشون اومد که مجبور شدن مکانهایی که گرفته بودن مثل شجاعی که تحویل اینها بدن از اونجا فرار کنن برگردن عقب. دقت کنید دوره جنگ نیست و اگه زمان جنگ بود اصلا این عقب نشینی تعریفی شد، فرار تعریف نمیشد. خب و این اصلا معنیش این بود که فردا دوباره حمله میکنه میاد جلو. اما وقتی در زمان صلح اومد چنین ضرباتی متحمل شده، یعنی که خطی که اینها بین آتش بس و اون جنگ در نظر گرفته بودن دیگه وجود نداره و تمام ذهنیتشون از این که حماس تضعیف شده از زیر سوال رفته. صداات خود اسرائیل بلند شده که به شدت دارن به نتانیاهو فشار میارن که باید حتما بری کنار، تو ضربات سنگینی به ما زدی. عرض کردم اون عقب نشینی و اون سقوط آمریکا وقتی شدت بگیره اون نوچه‌هاش هم بلا سرشون میاد. مباحث زیاده، الان نمیخوام بیشتر از این وقتتون رو بگیرم. امیدوارم که تونسته باشید صدای منو تحمل کنید. به خاطر بقیه و چیزایی هست نمیتونم خوب صحبت کنم و انشالله سعی میکنم روزی یکی دو تا تحلیل بذارم برسیم به این اتفاقاتی که الان در دنیا داره میفته. این حالا امتحانی بذارم ببینم اصلا مورد استقبال دوستان قرار میگیره یا نه. اگر نگرفت که باید بریم سراغ همون هوش مصنوعی که انشالله بعد از بهبودی کامل بتونم در خدمتتون باشم. خیلی ممنونم که تا اینجا با ما همراه بودید، واقعا ممنونم. دلم واسهتون تنگ شده بود. انشالله هر جا هستید خدای رحمان به شما نظر خاص داشته باشه و شما رو حفظ کنه. منتظر اتفاقات خیلی خوبی باشید. اتفاق خوب در از طرف یمن و انصارالله قرار رخ بده که اون خیلی عالیه، باید منتظرش باشیم و امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. حتما کانال سابسکرایب کنید، لایک ویدیو لایک کنید و اون زنگوله رو بزنید. دوست داشتید به دوستانتون معرفی کنید. راستی زیرنویس ویدیوها رو دارم آماده می‌کنیم به 5 زبان: عربی، ترکی، انگلیسی، روسی و چینی. برای دوستانی که خارجی که هستن میشناسید میتونید اینها رو بفرستید. حالا ویدیوهای قبلی تا 10 تا قبلش آماده شده، اینم سعی میکنم امروز زیرنویسیش آماده کنم تا شب بعد ان شاءالله از فردا در دسترس دوستان قرار بگیره. حتما از ما حمایت کنین. این بخش زیرنویس و چیزایی با حمایت خود شما دوستان اتفاق افتاده. یه تشکرم میکنم از دوست عزیزم آقا محمد که در این مدت که نمیتونستم صحبت کنم با کمک هوش مصنوعی تونست تحلیل ها رو آماده کنه که خدمت شما عزیزان تقدیم کنیم. ان شاءالله همیشه در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.